سلام، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از دوره رویای سئو. معنی هستم و بریم سراغ ویدیو. خب توی جلسات قبلی اومدیم راجع به کلیات سئو صحبت کردیم، یه سری اصطلاحات رو تعریف کردیم، مقدمات سئو رو گفتیم. توی این ویدیو می‌خوایم به چند تا سوال خیلی واضح جواب بدیم، یعنی سوال‌هایی که واضحاً به فکر منی که دارم سئو یاد میگیرم میرسه. اولین چیز، من دارم سئو رو یاد میگیرم برای چی؟ معمولاً دو تا حالت داره. یا خودتون صاحب سایت هستین یا صاحب کسب و کارین و میخواین سئو رو یاد بگیرین، یا اینکه آقا شنیدین سئو پولسازه یا درآمد دارین یا هر چیزی مثلا دوست دارید تو این حوزه کار بکنید. پس حوزه اول سایت برای خودتونه، حوزه دوم شما میخواید کار سئو انجام بدین، برای شرکت استخدام بشین به صورت فریلنسری یا هر چیزی. بیایم بررسی کنیم تو هر کدومش چه تفاوتایی داره، اصلا با چه دیدی شما باید سئو یاد بگیرید. ببین، اگه شما خودتون سایت رو داشته باشین، احتمال اینکه 0 تا 100 سئو رو بخواید خودتون انجام بدید خیلی ضعیفه. بذارید یه فرآیند سئو رو بهتون بگم. مثلا شما میخواید یه مطلب منتشر کنید با عنوان راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی. سایتتون حوزه تکنولوژیه، میخواید همچین مطلبی منتشر کنید. چجوری باید اینو سئو بکنید؟ یه قدم برگردید عقب. شما باید مطلب گردآوری بکنید، مطلب بسازید، باید تولید محتوا بکنید راجع به این قضیه. حالا با توجه به استراتژیتون مثلا یک لندینگ پیج برای این قضیه میسازید، یعنی یک صفحه فرود کاربر، یک صفحه اختصاصی برای این مطلب میسازید، یا اینکه توی سایتتون توی قسمت مقالاتتون یه مقاله به این نام منتشر میکنید، یه مطلب به این نام میخواید منتشر بکنید. بستگی به استراتژیتون داره. من اگه بودم چیکار میکردم؟ اگه من سایتم راجع به تکنولوژیه و صفحه فروشنده منه، این صفحه یعنی صفحه خیلی مهمیه برای من، ازش میتونم بفروشم حالا یا محصول یا خدمات، حتما براش لندینگ پیج اختصاصی طراحی می‌کردم، یک مسیر طراحی می‌کردم برای کاربر. دومین موضوع اینه که بیایید انتخاب کنید این راهنمای خریدی می‌خواید بسازید به چه نحوی باشه. صرفاً متنی باشه، ویدیویی باشه، ترکیب از اینا باشه، نمیدونم پادکست داشته باشه، توش محصول معرفی کنید، مثلا توش چند تا مدل‌های لپتاپ دانشجویی خوب معرفی کنید، یا مثلا به چه سبکی باید این محتوا ساخته بشه. اوکی، پس اولین چیز اینه که برای این محتواتون چیکار می‌خواید بکنید، دو اینکه به چه شکلی می‌خواید تولید محتوا رو انجام بدید، متنی، ویدیویی، ترکیبی یا چی. بعدش که این کار رو انجام دادید باید تولید کنید محتواتون، باید محتواتون رو بسازید. ساختن محتوا از گردآوری از حوزه های مثلا سایت خارجی، یوتیوب خارجی یا هر پلتفرمی، حتی داخلی یا فرق نداره، شما از داخلی هم میتونید این کار انجام بدید، فقط نباید کپی بکنید، میتونید ایده برداری کنید. مثلا اینجا به این سبک استفاده کرد، اوکی من خوب از این سبک استفاده کنم، یا مثلا نه من یه سبک جدیدتر میدونم اونو میخوام پیاده کنم. به هر حال شما یه مطلب دارید نویسید با عنوان راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی. عنوانش رو باید درست انتخاب کنید، تایتلش دیسکریپشنش رو باید درست انتخاب کنید، سیر عملکرد کاربر توی اون صفحه‌تون باید چیز منطقی باشه، اینکه اول بفهمه آقا اصلا لپتاپ دانشجویی به چه لپتاپ میگن، مثلا تو چه رنج قیمتی باید هزینه بکنه، باید به چه چیزایی توجه بکنه، مثلا به سی پی یو، جی پی یو، رم یا چیا مثلا باید اولویتش رو بذاره، اگه رشتهش اینه مثلا چی. راجع به همه اینو توضیح بدید و بعد یک مسیر بعدش به سمت خریده. این میشه کلیت. بعد اینکه محتواتون رو تولید کردین، شما باید اون رو داخل سایتتون منتشر بکنید. منطقیه. برای انتشار اون مطلب اولین چیزی که نیازه یک عنوان با 60 تا کاراکتر، باید یه عنوان جذاب برای مخاطب بسازید که سرچ پذیرم باشه، از عباراتهای خفنی استفاده شده باشه. اینجاست که باید شما تحقیق عبارات کلیدی بکنید، تحقیق عبارات کلیدی بکنید. یعنی میدونید آقا راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی با ابزارهایی که توی ویدیوهای آینده بررسی می‌کنیم و بهتون یاد میدم، شما باید بیایید عباراتایی که مرتبط هستن رو پیدا بکنید و پرسرچ کنید. حالا این عبارات‌ها رو داخل متنتون استفاده کنید، ازشون کمک بگیرید، مثلا جایگزین کنید داخل متنتون. یعنی از عبارت مثلا بهترین لپتاپ دانشجویی باید استفاده کنید، از عبارت قیمت لپتاپ دانشجویی باید استفاده کنید، از عبارت خرید لپتاپ دانشجویی باید استفاده کنید. اینا عباراتی که پرسرچ توی متنتون یه جوری باید بذارید که مخاطب رو اذیت نکنه اما حضور داشته باشه. دیسکریپشنش باید 160 باشه ماکسیمم و عبارات کلیدی داخل اون هم به کار رفته باشه. خب ببین، من تو ویدیو قبلی راجع به اصطلاحات صحبت کردم، اما الان میخوام چند تاشون رو بگم، یعنی دوباره استفادهشون کنم تو صحبتام. مثلا این مهمه که بدونید چی به چیه. به وقتی تو گوگل یه چیز سرچ میکنی، اینجا 10 تا نتیجه اون اول بهت نشون میده دیگه. این چیزی که اینجا میبینی بهش میگن متا تایتل، این چیزی هم که این پایینش میبینی بهش میگن متا دیسکریپشن. حالا وقتی تو سایت رو باز میکنی، عنوانی که اینجا هست بهش میگن تگ H1.
به صورت اتوماتیک تگ H1 و متا تایتل با هم یکی هن. خب ولی تولید کننده محتوا، کسی که داره تولید میکنه، میتونه معین بکنه که این با این متفاوت باشه. همینجوری که الان متفاوته. نیا کن این الان چقدر با این تفاوت داره. کامل متوجه میشه بهترین لپتاپ فلان، این یکی نوشته راهنمای خرید بهترین لپتاپ فلان، تازه این پرانتز این براکته. میبینی؟ خب یکم که میای پایینتر ما باید اینجا یه سری توضیحات داشته باشیم و بعدش تگ H2 مون شروع میشه و بعد دوباره توضیحات. اگه این تگ H2 زیر مجموعه خودش داشت اسمش میشه تگ H3. الان این زیر مجموعه نداشت، اینم زیر مجموعه نداشت، اینم نداشت. مثلا نیا کن بهترین لپتاپ تا 16 میلیون تومان این زیر مجموعه شد، درسته؟ پس اینم شد زیر مجموعه. میخوام ساختار درختیشو بهتون نشون بدم. در از هر مقاله یه تگ H1 داره، تگ H2 داره، بعضی از تگ‌ها H2 تگ H3 هم دارن. اگر مثلا بیشتر باشه تگ H3 میتونه تگ H4 هم داشته باشه و همینطوری بقیه‌اش. این افزونی هم که استفاده میکنم تو ویدیوها بعدی معرفی میکنم، ولی اسمش اینجا هدینگز مپه. خب حالا اینکه چجوری اینها رو بنویسین بستگی به سیستم مدیریت محتواتون داره. مثلا من نمیدونم الان سیستم مدیریت محتوای زومی چیه، یعنی پنلی که استفاده کردن چه نوع پنل اختصاصیه و مدل چیه، اما همشون توی حالت مشترکن. اگر وردپرس باشه شما توی پنل وردپرس اینجا میتونی تگ H1 رو انتخاب کنی و این پایین هم متن تو بنویسی. تو الان مثلا اینو انتخاب میکنی میخوای تگ H2 باشه، اینجا خیلی راحت مثلا تگشو تبدیل میکنی به H2. راحت عادی که مینویسی اینه. خب تو اینجا اینو مینویسی این مثلا این شکلی نوشته اطلاعات درباره که مثلا ماه که بعد بدونید، از اینجا بند رو تبدیل میکنی به H2. اگه قراره این H3 باشه یعنی زیر مجموعه این باشه میای اینجا انتخابش میکنی، از اینجا H3 رو انتخاب میکنی. پس به این صورت اگه سیستمت اختصاصی باشه بازم یه همچین چیزی داره. یکم که بیای پایین‌تر یه قسمت وجود داره به نام تنظیمات SEO. روی این ویرایشش که بزنی اینجا متا تایتل، اینجا متا دسکریپشن. پس الان اینا رو متوجه شدین دیگه. بریم سراغ ادامه ویدیو. تگ هایی که استفاده می‌کنید مثلا تگ H1 منظور همون تایتل H1 سایتتون. تگ H1 که داخل سایتتون هستش هم باید مرتبط باشه. حتما دیدید مثلا وقتی تو گوگل سرچ می‌کنید عنوانی که روش کلیک می‌کنید با عنوان سایتی که میرید داخلش عنوانشون مثلا ممکن متفاوت باشه یا به اون شکل نباشه. خیلی ایراد ندارین از این قضیه چون یه متا تگ تایتل برای گوگل تعریف کردی و از این طرف تگ H1 هم متفاوته نسبت به اون قضیه. اما خیلی نباید مثلا یکیش آموزش آشپزی نباشه، یکیش مثلا آموزش ورزش صبحگاهی. میدونی مرتبط باید باشه. اگه مثلا راجع به لپتاپه میتونید تگ H که میشه بهترین مثلا راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی، ولی متا تگ تایتل این باشه راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی با کیفیت، یه دونه از این خط عمودی‌ها مثلا بهترین لپتاپ 2023 مثلا یا دیسکریپشنش. وقتی که شما تگ H1 تون رو انتخاب کردین متن زیرش رو باید اصولی بنویسید، دوباره مثلا یه تگ H2 داشته باشین، دوباره مثلا زیرش یه متن داشته باشین، یه پاراگراف داشته باشین. اگر چیزی مرتبط به اون تگ H2 باید با تگ H3 مشخص بشه. پس اینجوری ساختارش. البته ساختارا بازم داخل یه ویدیو جداگانه کامل بررسی می‌کنیم، ولی اول هر صفحه‌تون باید یه تگ H1 داشته باشه، بعدش مثلا 2-3 تا تگ H2 داشته باشه. هر کدوم از این H2 اگه زیر شاخه داشت میشه تگ H3 قرار بگیره و همینطور غیر. پس یه ساختار کلی باید مقالتون داشته باشه. وقتی که مقالتون گذاشتید داخل سایتتون شما باید برید عبارتایی که داخلش استفاده کردید و قبلا راجبشون توی مقالات دیگه صحبت کرده بودید لینک سازیشون انجام بدید. مثلا انواع مثلا توی متنتون یه کلمه یه عبارت وجود انواع لپتاپ، مثلا شما لپتاپ های دانشجویی مثلا لپتاپ های دانشجویی انواع مختلفی دارن، یا مثلا شما می توانید انواع مدل های لپتاپ را برای زمان دانشجویی خریداری کنید. مثلا انواع مختلف لپتاپ رو از سایتتون از اون صفحتون لینک میدید به صفحه انواع لپتاپ خودتون. این میشه لینک سازی. بعد اینکه فرآیند لینک سازی رو انجام دادید، مثلا هر چند وقت یه بار، هر 2-3 هفته یه بار، هر چند ماه یه بار شما باید برید سایتتون اون مقالتون رو آپدیت کنید. مثلا 150 تا کلمه اولشو مثلا دائما عوض کنید، نه اینکه 100% عوض کنید. یه کاری کنید که گوگل اون مطلب به نظرش آپدیت به نظر برسه. ببینید هر مقاله‌ای که تو سایت می‌خواید قرار بدید یه فرآیند داره. تازه بعدش باید آنالیز کنید، ببینید رتبه این صفحه چقدر تغییر کرده،
عملکرد مخاطبا وقتی میومدن داخلش چه شکلی بوده. ببین هر مقاله، هر محتوایی که شما قرار میدید انقدر پروسه داره و این پروسه اگر شما مدیر سایت باشین به نظرتون میرسین مدیریت رو به نحو احسنش انجام بدین و بعد بیاین سئو رو هم در کنارش انجام بدین، بالانسش خیلی سخت برقرار میشه. پس این حالت اول. اگر مدیر سایت هستین خوبه که سئو رو بلد باشین که اگر سئو کارتون یه کاری اشتباه انجام داد شما بدونید که آقا فلانی داره اشتباه انجام میده، حواستون باشه این قضیه. اما اگر شما میخواید همزمان سئو کار خودتون هم باشید یکم واقعا سخته، یعنی من فکر کنم نمیشه همچین کار انجام داد. و حالت دومی که گفتیم بررسی میکنیم، این انگشتم که اینجوری هستش توی ویدیو سئو کلاه سفید خیلی استفاده شد، اگر دوست داشتید از این ویدیو از این لینک بالا میتونید ببینید. اوکی. مدل بعدی کسیه که میخواد سئو کار بشه و دارید این دوره آموزش رو نگاه میکنید. اگر شما میخواید کارتون سئو باشه، فعالیت‌های سئو محور انجام بدین، میتونید خیلی خوب مانور بدین، چون شما عملاً تولید محتوایی که قرار انجام بدین رو میدونید به چه سبکی باید انجامش بدین. پس نسبت به کسی که آقا صرفاً میگه آقا من میخوام برای شما مثلا سئو انجام بدم، میتونید برتری داشته باشین چون سبک تولید محتوا رو الان میدونید. گوش دادید هم چند دقیقه پیش. از این پایینم دوباره میتونید توی تایم استمپ ویدیو انتخاب کنید یه بار دیگه گوش بدین، یا میتونید ویدیوهایی که بعدا منتشر میشه رو ببینید. اما به هر حال شما وقتی این دوره آموزشی دارید نگاه میکنید میتونید به صورت پروژه محور پروژه سئو بگید، به صورت استخدامی پروژه سئو بگید، مثلا یک ماه انقدر تومن من اونجا استخدام میشم و کار سئو شما رو انجام میدم. به هر کدوم از این شیوه خیلی راحت میتونید پروژه بگید. میگم ولی سئو یه فرآیند زمانبره، طولانی مدته، قرار ازتون وقت بگیره، انرژی بگیره، مغزتون رو باید بذارید، چون بعضی وقتا باید از اینجا استفاده کنید که این کاربرا معمولاً چی ممکنه سرچ بکنن یا عملکرد کاربر رو باید پیش بینی بکنید. بعضی جا کار فکریه، بعضی جاها باید خیلی زمان بذارید که کلمه یا عبارت مورد نظرش رو به دست بیارید. همه اینا میتونه بهتون کمک بکنه توی فرآیند سئو. ولی وقتی شما پروژه رو گرفتین دیگه با خیال راحت، چون بلد هستین، حتی به صورت تضمینی هم میتونید کار انجام بدید. مثلا تمام پروژه‌ای که من برای سئو میگیرم تمامشون بدون استثنا تضمینیه. یعنی بهشون میگم که آقا کارفرمایی که میخواد بیاد، آقا مثلا اینقدر زمان برای من پروژه سئوتون انجام میدم، اگه انجام نشد مبلغی که هزینه کردین بهتون برمیگردونم. این میشه تضمینی که البته اینو بگم هیچ شرکتی نمیتونه تضمین بده به شما. مهارت‌هایی که داخل این دوره آموزشی بهتون یاد میدمه که شما رو به درجه‌ای از اعتماد به نفس توی سئو میرسونه که میتونید به کاربرتون تضمین بدین. این از این قضیه. سوال بعدی، سئو چقدر زمان بره؟ مثلا اگه یکی اومد سایت فروشگاهی داشت بهم گفت من میخوام سئو بکنم، چند ماه بعد زمان بره، چه عددی بهش بگم؟ ببینید به صورت کلی عددی وجود نداره، اما برای اکثر عبارات معمولی سئو بین 6 ماه تا 9 ماه زمان میبره. داخل ویدیو قبلی بود فکر کنم گفتم من تو 2 ماه یه سایت رو آوردم صفحه اول و رتبه اول. کار هر کسی نیست، سخته، ولی منم نمیتونم تضمین بدم که تو 2 ماه حتما بیاد. نه، من به اون طرفم گفتم تو 6 ماه تا 9 ماه یک سال این اتفاق میفته. اما تو ماه دوم اومد. عدد خاصی نداره، تکنیک شما تأثیر داره ها، ولی اون عدد خاصی نداره که شما بگید. هر چقدر عبارت کلیدیتون سخت تر باشه، رقابت توش سنگین تر باشه، این زمان بیشتر طول میکشه. میتونه تا 1 سالم طول بکشه، میتونه بیشتر از 1 سالم طول بکشه. اما مثلا بخوام یه مثال بزنیم، عبارت راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی تقریبا بین 9 ماه تا 1 سال و 6 ماه زمان برای که شما بتونید وارد صفحه اول گوگل بشین. برای رتبه 1 شدن خیلی کار سختیه، به تنهایی روی عبارت راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی نمیتونید رتبه 1 بشین، حتما بعد از عبارات دیگه هم کمک بگیرید. نمیتونید که انجام که خیلی سخته دیگه و موندگار نیستش. چون مثلا سایت شما وقتی به درد مخاطب نخوره، یعنی یه نیازش جواب نه، فقط یه نیاز باشه که جواب بده، نیاز دیگه‌شو جواب نده، کم کم افت میکنه. مثلا دیجیکالا به این دلیل رتبه میگیره که میتونه همه نیاز کاربر رو جواب بده، وگرنه توی یه دونه عبارت که رتبه بگیرین فقط همین راهنمای خرید لپتاپ دانشجویی اصلا به درد کاربر نمیخوره. کاربر که میاد تو سایت شما میخواد فرآیند راهنما رو بگذرونه، انتخاب بگذرونه، خرید و شراید بگذرونه، بهترین قیمتا رو ببینه. میدونی اگه همه اینا رو جواب بدید، بله همین الان شما میتونید یه رقیب باشین برای دیجیکالا مک، که حتی بیاید اول برای دیجیکالا مک زومیت نمیدونم بین پردازش، برای همه اینا میتونید یه رقیب باشید که بیاید اول. ولی سایت شما زمانی میتونه همیشه اول باشه که و به تنهایی روی این عبارت کار بشه که بیاد اول،
که آقا کلا فعالیتتون تو این زمینه باشه. مثلا 10 15 تا عبارت کلی حوزه این محور این حوزه داشته باشید که بتونه سایتتون بیاد رتبه بره. اما حدودا 9 ماه تا 1 سال خورده بیشتر نه، همون 1 سال تا 1 سال و نیم اینطور طول می‌کشه تا بتونید بیاید صفحه اول گوگل تو این عبارت. و مورد دیگه که هستش سختی عبارت کلی. آقا چقدر قیمت بدیم مثلا به مخاطب؟ من سال 2017 که داشتم سئو رو یاد میگرفتم قیمت‌ها اینجوری بود، مثلا خرید نمیدونم فلان چیز، یک کلمه که زیادم سرچ نمیشد، رقابتم توش زیاد نبود، مثلا 2 میلیون تومان بودش. میگفتی چقدر زمان بره؟ 6 ماه مثلا زمان بره. الان قطعا مبلغش خیلی بیشتر شده، خیلی مبلغش بیشتر شده. حقوق سئو کارا معمولا از ماهی 7 8 تومن حدوداً هستش تا مثلا ماهی 20 تومن، ماهی 50 تومن، اینا بستگی به کارشون داره. و البته خب باید ببین رویا فروشی من واقعا نمیخوام بکنم، باید کار باشه که این پول رو به تو بده، از زیر سنگ که نمیتونی پول رو در بیاری. یک کاری باید، یک فعالیتی باید باشه که بخواد خرج بکنه برای سئوش و شمایی که مهارت دارین پول رو میده به شما و شما هم حالا هم یه مقدارش باید هزینه ابزارت بکنی، یه مقدارش باید زمان تو خرج بکنی و همچین مواردی. پس رویا فروشی قطعا وجود نخواهد داشت. درآمد میلیونی امکان پذیره، بله امکان پذیره، ولی باید اون شرکت باشه که به تو پروژه بده. یه مثال یکی از رفیقان برام چیزی فرستاده بود، دوره آموزش طراحی سایت 200 نفر جذب کرده بود و میگفتش من تضمین ماهی 20 تومن در میارید بعد از 3 ماه، یعنی ماه سومتون. اوکی 3 ماه تموم شد، الان یه ماه دیگه مثلا تموم شد، ماه 4م فعالیت شد. میخوان چیکار کنن؟ میخوان پروژه بگیرن. هر کدومشون اگه بخوام 20 تومن از طراحی سایت با وردپرس درآمد داشته باشن، این ماهانه تقریبا 2 تا پروژه باید داشته باشن. خب 200 نفر هم ثبت نامی داشته، 400 نفر، یعنی 400 تا سایت تو کل ایران 400 تا سایت طراحی نمیشه تو ماه. بعد این بنا میگن رویا فروشی. من همچین چیزی نیست. آقا درآمد سئو کارا تو ایران محدوده. مثلا چند تا سئو کار داریم؟ 50 تا 100 تا 200 سئو کار داریم. 200 تا پروژه سئو داریم تو ماه. بعد اینا رو در نظر بگیرید دیگه. نمیگم پروژه نیستا، میتونید بگیرید. شرکت‌های زیادی هستن که رو سئوشون مثلا الان دارن سرمایه‌گذاری میکنن، ولی هنوز سئو ایت ناشناخته است. مثلا میگی سایت میخوام بزنم، باید سئو کنی. سئو یعنی اطلاع ندارن. اینکه باید طراحی سایت انجام بشه همه تقریبا اطلاع دارن. وقتی قرار سایت زده بشه، سایت باید طراحی بشه، اوکی خیلی منطقیه. ولی وقتی سایت قرار زده بشه، سایت باید سئو بشه. نه لزومی نداره، اتفاقا لزوم داره. سایت باید سئو بشه، وگرنه تو این دوران کسب و کار زیاد نمیتونه پیشرفت کنه. اوکی این از این قضیه. یه سوال دیگه هم بودش، ما چند وقته میتونیم سئو رو یاد بگیریم؟ بی‌نهایت. سئو مگه ته داره؟ الگوریتم گوگل آپدیت میشه، همیشه باید خودتون آپدیت نگه دارین. ولی اصول و مقدمات سئو رو چقدر طول میکشه تا یاد بگیرین؟ من حدسم اینه که حدودا 3 ماه میتونین این فرآیند رو به مقدار خیلی خوبی یاد بگیرین و این دوره آموزشی هم فکر کنم تا 3 ماه به حالت بلوغش برسه، با توجه به اینکه هر هفته یه دونه ویدیو قرار میگیره. تقریبا آره مثلا بعد جلسه 12ام 13ام نه کلیات خیلی خفنی میدونین از سئو، ولی خب تا 50 جلسه هم فکر کنم پیش بره، کم هم باشه تازه. ولی خب شما که همراهی داری، هم یاد میگیری، هم میتونی درآمد تو داشته باشی. راستی هر جای این دوره آموزشی که درآمد تونستی اولین درآمد از سئو داشته باشی، توی کامنت حتما بگو که کلی اتفاقای خفنی قرار بیفته. و همین. راستی یه مطلب راجع به اون قضیه 6 ماه تا 9-10 ماهی که گفتم معمولا کلمات که زیاد سخت نیستن اینقدر زمان میبرن، هیچ عدد دقیقی راستی نمیشه گفت. ولی یه نکته که هستش اینه که میزان زمانی که شما دارید رو سایتتون انرژی میذارید برای اینکه اون رتبه برسه خیلی به پیشینه سایتتون هم ربط داره. مثلا اینکه قبلا سایت اسپم نبوده باشه، دامنش یه دامنه تمیز باشه، مثلا سایت‌های خاک برسری نبوده باشه و بعدش دامنش استفاده کرده باشن برای سایت شما، نه همچین چیزایی. میتونید البته این سابقه دامنه رو از توی archive.org فکر کنم یا archive.org اگر اشتباه نکنم آدرس دقیقش اونجا براتون می‌نویسم، چک بکنید ببینید قبلا چه سایتی روش بوده. و یه سوال دیگه که معمولاً میپرسین از کسایی که دارن دوره سئو ضبط میکنن یا کلا کسایی که دارن یاد میگیرن، همچین سوالی براشون به وجود میاد: اگر ما وسط یه پروژه رفتیم چطور؟ یه وقت هست شما سئو رو از اول دارید انجام میدید، یه وقت هستش نه، سئو تا یه جای انجام شده و بعدش شما قراره ملحق بشین جای نفر دیگه بیاد و سئو رو دستتون بگیرید. چند تا نکته وجود داره. اول نکته اینه که شما اولین کاری که انجام میدید هر جایی که استخدام شدید برای سئوتون، بررسی ساختاره. شما باید 0 تا 100 ساختار اون سایت رو درک کنید کامل. باید ببینید آقا این ساختار اصولی هست یا نه. یعنی وقتی شما رفتید یه جا استخدام شدید قبلا سئو کار داشتین، رو اعتماد بهش پیش نیاید، شاید آدم خیلی خفنی بوده باشه، ولی اول از همه ساختار رو چک کنید. یعنی یه لول از اون آدمه به قبل ساختار رو چک کنید، این ساختار اصولی هست یا نه، سئو تکنیکالش رعایت شده یا نه. سئو تکنیکال رو توی ویدیو قبلی تعریف کردیم براتون. بعدش
بیاید ببینید آقا مقالاتی که اون آدم سئو کرده تا چه حد سئو شده، تا چه حد مطلبش خوبه، تا چه حد عبارت کلی استفاده شده، لینک سازی‌ها درست بوده. یعنی کلی چیزی که شما میخواد فرض کنید برای یک مقاله سئو بکنید، ببین چقدرشو اون رعایت کرده. شاید اصلا یه سری نکات رو رعایت کرده باشه که از شما هم خفن‌تر باشه. یاد بگیرید و برای مقالات جدیدم پیاده بکنید. حتما دلیل نمیشه که نفر قبلی بد بوده. بعضی وقتا مثلا پیش میاد که میگن آقا ما کلا کسی رو قبول نداریم، ما فقط کار خودمون میکنیم، ما از اول میشیم همه رو سئو میکنیم. خب این ضعف شماست. باید اول این کار بقیه رو ببینی. شاید تو 2 تا چیز یاد گرفتی. هیچ وقت مغرور نباشید بچه‌ها تو کارتون. کار بقیه رو باید ببینید چه چیزایی اونها استفاده کردن. شاید اصلا شما قرار باشه استفادهشون کنید و خفن باشه. اگر اشتباهی دارن یا اگر اشتباهی داشتن باید اصلاحش بکنید. از این مطمئن بشید که چرا نفر قبلی قطع همکاری کرده، اخراج شده، حقوقش کافی نبوده، براش مشکلی به وجود اومده بیرون، چه چیزی بوده که باعث شده، چه اشتباهی داشته که اون کارفرماش اوکی نبوده با این قضیه و باعث قطع همکاری شده، یا برعکسش کارفرمای چه مشکلی داشته که اون باعث قطع همکاری شده. ممکن است مشکلی وجود نبوده باشه، کلا یه اتفاقی افتاده باشه که دیگه فرصت همکاری براش وجود نداشته. اما به صورت کلی اگر نفر قبلی شما کارهای اشتباه زیادی انجام داده باشه که باعث مخصوصا پنالتی شدن توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد بعداً ضبط میکنم و تعریفش میکنم قضیه رو، جریمه بشین مثلا که دیگه نتونین رتبه بگیرین. آره اگه همچین اتفاقی رو سایت افتاده باشه خب کار شما به شدت سخت تره ولی امکان پذیره همچنان و میتونید این کارو انجام بدین. گفتم مثلا به سختی اون عبارت کلیدی بستگی داره، به اینکه شدت کار کردن رقبا روی اون عبارت کلیدی چقدر زمان هست. شما میاد صفحه اول، رقیباتون کار میکنن، جاتون جابجا میشه. اینا رو باید دقت بکنید. یه مورد دیگه هستش اینه که صفحات گوگل چند تاست. ما میتونیم بی‌نهایت صفحه گوگل داشته باشیم ولی تو هر صفحه معمولا 10 تا سایت هستن. الان بعضی وقتا خود گوگل هم اینفینیتیو اسکرول، یعنی شما تا بی‌نهایت میتونید اسکرول بکنید ولی 10 تا خودتون به اون صفحه جداش بکنید دیگه. ریزالت 1 تا 10 میشه صفحه اول، ریزالت 11 تا 20 میشه صفحه دوم و همینجور غیره. پس اگر شما بخواید یه کلیت بدونید که چند نفر چند درصد آدما توی اون 10 تا نتیجه اول میمونن، 90% آدمایی که یه مطلب رو داخل گوگل سرچ میکنن توی صفحه اول دنبال نتیجه میگردن، دیگه وارد صفحه دوم سوم نمیشن. این 10% که میرن جاهای دیگه هم سرچ میکنن، مگه اینکه مطلب خیلی خاص باشه، مثلا آموزش فلان قسمت در فلان چیز و فلان چیز و اینو مثلا تا صفحه دهم هم میره برای اینکه طرف نتیجهش برسه. اما معمولا تو همون صفحه اولن که جستجو میکنن که نتیجه برسن. توی بین 10 تا ریزالت اول 36-7% روی 1، 2 و 3 کلیک میکنن. پس ببین رقابت چقدر سنگینه. شما برای اینکه نتیجه بگیری یا سئوت اثر بخش باشه توی قدم اول باید بیای صفحه اول و توی قدم دوم باید بیای جز ستای اول و توی قدم سوم راجع به رتبه 1 بتونی فکر بکنی. خیلی خوب، این ویدیو هم تموم شد. باقیشو میتونید تو جلسات بعدی ببینید. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو همراه من بودید. اگه ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کنید و از اینکه پایین کانال رو هم سابسکرایب کنید. اگه هم سوالی داشتین تو قسمت کامنت ازم بپرسین. مرسی. ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا